هزاران سلام و درود به کارگران قهرمان میهنمون و با تبریک به مناسبت اول ماه مه 11 اردیبهشت 93 یعنی روز جهانی کارگر به شما هم میهنان و کارگران قهرمان. اول ماه مه همچنان که میدونید یادآور جانبازی ها و قهرمانی های کارگران است که تونستن اراده خود را علیه استثمارگران به کار بگیرند و بدین ترتیب قسمتی از حقوق به یغما رفته خودشون را به دست بیارن. روز جهانی کارگران و تجربه که از اون میگیریم به ما نشون میده که میتونیم حقوق حقه و قصب شده کارگران و زحمت کشان را از حلقوم آخوندهای چپاولگر و همینطور همپالگی های آنان بیرون بکشیم و نباید در این هم تردید کرد. یه نگاه گذرا به آنچه که در میهنمون یعنی ایران میگذره نشون میده که چپاول در دوران رژیم منحوس ولایت فقیه حتی مرزهای چپاولگران حرفه‌ای را هم در نوردیده. رسانه های خود رژیم در اسفند ماه گذشته نوشتن که شکاف طبقاتی در ایران 30 برابر و ایران طبقاتی ترین جامعه دنیا را دارد. یعنی روزنامه مردم سالاری 18 اسفند 92 نوشت. خب این فاصله طبقاتی با چپاول و استثمار به شیوه های گوناگون و البته ضد انسانی و همینطور با به فقر و نابودی کشوندن طبقات زحمتکش ایجاد شده. به این دلیل میبینیم که کاخهای خصوصی با اون مصالح و وسایل و دستگاه های ممتاز چندین کشور جهان که توسط چپاولگران در ایران ساخته میشه در دنیا این قصرها کم نظیره. اگر یادتون باشه خبرگزاری رویتر در 3 آبان 92 یک گزارش تحقیقی منتشر کرد و تو اون نوشت که خامنه‌ای نظارت بر سازمانی را به نام ستاد اجرایی فرمان حضرت امام بر عهده داره که میزان دارایی های این سازمان بالغ بر 95 میلیارد دلار است. رویتر می نویسه که این ستاد در 6 سال گذشته به یک بازوی عظیم اقتصادی تبدیل شده. از طرف دیگه رسانه های رژیم میزان نقدینگی را در نیمه فروردین 93 مطابق آمار رسمی خود رژیم 550 هزار میلیارد تومان اعلام کردند. مرکز آمار ایران نرخ تورم میانگین در 12 ماه منتهی به آذر ماه سال 92 یعنی از آذر 91 تا 92 را 35.5% اعلام کرد. عرض کنم اینو روزنامه مردم سالاری همون 17 فروردین 93 نوشت. البته مرکز آمار آمار واقعی که مردم با آن را با پوست و گوشت خود لمس می کنند متفاوت است. بعد سیاست روز نرخ تورم را 40% کرد. اگر به همین عدد نگاه کنیم و همین عدد را با تصویب حداقل دستمزد کارگران که مطابق قانون خود رژیم باید با رشد تورم همخوان باشه خواهیم دید که چیزی جز افزایش چپاول نیست. خب در کنار این فساد مالی که از نان خالی فقرا نیز نمیگذرن زندگی طاقت فرسا و غیر قابل تحمل اکثریت مردم ایرانه. همچنان که میدونید خط فقر در ایران 3,900,000 تومان اعلام شده است. اینو خبرگزاری رژیم ایلنا گفته. عرض کنم باید دید که چند درصد از مردم ایران بالای این رقم درآمد دارند. این خط فقر در شرایطی که شورای عالی کار رژیم حداقل دستمزد برای سال 93 را کمتر از 609 هزار تومان تصویب کرد. اگر در نظر بگیریم که قیمت دلار بیش از 3500 تومانه حداقل دستمزد معادل 175 دلار میشه. در حالی که مثلا در ترکیه معادل 500 دلاره. از زمان رویکارآمدن رژیم آخونده در ایران یعنی از زمان خمینی
هر سال قسمتی از تولید میهنمون در ایران از بین رفته، زیرا اقتصاد رژیم مبتنی بر یک اقتصاد انگلی واسه‌گریست و رباخاری در اشکال مختلف و با کلاه شرعی های آخونده جریان داره. این پاسار علی لاریجانی رئیس مجلس رژیم با وقاحت تمام میگه که دولت 90% از بودجه کشور را به عنوان بودجه اجرایی مصرف میکند. اینو تابناک هفت اردیبهشت نوشته. خب یعنی بودجه کشور فقط برای ارگانهای سرکوبگر و ریخت و پاشهای سرکردگان رژیم اختصاص داره، در حالی که در همه کشورها همچنان که میدونید بیش از 50% بودجه را به بودجه عمرانی و سرمایه گذاری اختصاص میدن. به این ترتیب میبینیم که تنها در سال گذشته حدود 38 کارخانه پنبه پاک کنی که در کل کشور 38 تا وجود داشته، عده از اونها به دلیل کاهش سطح تولید اصلا تبدیل به انبار شدن و عرض کنم خدمت شما انبارهای لوازم خانگی تبدیل شدن. علاوه بر اون همچنان که میدونید سطح زیر کشت پنبه در استان گلستان که صدها هزار هکتار بود کاهش یافته، در حال حذف شدنه. عرض کنم در سال گذشته تولید پنبه افت بسیار زیادی داشته، در همون استان گلستان از 180 هزار هکتار در سال گذشته به 10 هزار هکتار رسیده. این موضوع را خبرگزاری تسنیم رژیم 13 فروردین گفته. عرض کنم حدود 900 واحد در همین دو سال اخیر، 900 واحد کاری در همین دو سال اخیر توسط بانک ها تملک شده، یعنی از دور تولید خارج شده. خب ما الان باید ببینیم که واقعا خواستای کارگران چیه. سرنگونی این رژیم در تمامیت خودش، آزادی زندانیان کارگر و نمایندگان کارگران، تشکیل شوراهای مستقل کارگری و سندیکاهای کارگری. درود درود بر کارگران میهنمون.